آزادی را دنبال می کنند چه خواهیم گفت؟ من فکر می کنم که این موضوع دولت عراق را در احراج قرار خواهد داد و از موضعش عقب نشینی خواهد کرد. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت شماره 21 حمله به اشرف. در ساعت پایانی سه‌شنبه شب مزدوران رژیم آخوندها در عراق عیناً مانند پاسداران و لباس شخصی ها در ایران با باتون‌های فلزی شیشه خودروهای ساکنان اشرف را می‌شکنند، با چاقو و دشنه لاستیک خودروها را پاره می‌کنند و با خودروهای زرهی به درختان و سنگچین‌های وسط و طرفین خیابان‌ها می‌زنند. از هر گونه عکس گرفتن و فیلم برداری به شدت وحشت دارند و به هر کس به این کار مشغول باشد وحشیانه تهاجم می‌کنند. مزدوران مجهز به باتون برقی، تبر، میله‌های فلزی، تسمه و چوب هستند که از بالا تا وسط آن میخکوبی شده است. آنها به خودروهای حامل مجروحان امکان عبور نمی‌دهند و سرنشینان را به قصد کشت مورد ضرب و شتم قرار می‌دهند. مجاهد خلق مهداد سفری در حوالی نیمه شب یکی از کسانی بود که با ضربه مزدوران به سرش خون فواره زد. در ساعت 24 نیروهای عراقی مانع ورود یک طبیب عراقی برای ویزیت و معالجه مجروحانی که حال آنها بسیار وخیم است شدند. مقاومت ایران مسئولیت کشتار امروز در اشرف و همچنین ممانعت از ورود پزشکان به اشرف و مرگ مجروحان وخیم را مستقیماً و مشخصاً بر عهده نوری مالکی می‌داند و خانواده و وکلای آنها متعاقباً به محاکم بین‌المللی شکایت خواهند کرد. یک سرهنگ عراقی تهدید کرد که اگر مجاهدین تسلیم نشوند فردا بایستی منتظر کشتاری بدتر از امروز باشند. مجاهدان مخاطب سرهنگ مزبور پاسخ دادند: هرگز تسلیم به رژیم آخوندی و مزدورانش چه در ایران و چه در عراق نخواهند شد، ولو اینکه مشابه قتل عام زندانیان سیاسی توسط رژیم آخوندی تماماً در اشرف به دار آویخته یا تیرباران شوند. دبیرخانه شورای ملی مقاومت ایران، 6 مرداد 1388، 28 ژوئیه 2009.